زندگیم از همون موقعی که اولین آیه در واقع سوره نبأ که در جزء 30 هستش رو شروع کردم به حفظ، از همون موقع مسیر زندگیم تغییر کرد. بسم الله الرحمن الرحیم. اما یتساءلون، این آیه بود که در مورد چه چیزی میپرسند. واقعا یه همون در واقع همون پاسخی که من دنبالش میگشتم و به دنبالش بودم که چرا زندگی من اینطوره، چرا زندگی من اصلا هیچ در واقع هدفی نداره، انگیزه ای نداره. بچه که بود خالش خدا رحمت کنه میومد خونمون، میدید به مهتابی بیشتر نگاهی کرد، میگفت بذارش رو به مهتابی، پشت به مهتابی نذاش. هی بعد یه مدتی میومد میدید میگفت نه، این بچه مشکل دید داره، ببرش دکتر. این دکترا دید بیهوشیش کردن، تقریبا یه 4-5 ساعت تو اتاق عمل بود. 4 تا بچه آوردن دیگه، این 3 تا بچه ها این مشکل براشون پیش افتاده. وقتی که به دنیا اومدیم ما 1.5 سال بود که به این بیماری مبتلا شدیم، بیماریم RP هستش. و خب از همون موقع من اصلا هیچ اطلاعاتی راجع به بیماریم نداشتم، ولی خب همیشه یه سال توی ذهنم بود که چرا من فرق دارم با بقیه. دنیای ما نه روشنه نه تاریکه، میگم رنگیه، یه دنیای رنگیه. چشماشو برای چند لحظه ببنده و تصور کنه که خب نمیبینه و یه دار غاری رو تصور کنن و تصور کنن که دارن این دار غالی رو لمسش میکنن. ببین چه حسی داره وقتی که شما لمسش میکنید، حالا جدای از این که حالا شما تصورش هم کردین، به اینم فکر نکنید که شما تصور کردین، نه، به این فکر بکنید که شما چشاتون رو بستین، یک شی جلوتونه و خب شما دارین لمسش میکنید. ما دقیقا همون کار انجام میدیم، منظورم همون لمس کردنه. با لمس کردن در واقع هم مطالعه میکنن، هم کار انجام میدن، حتی با لمس کردن هم راه میرن. آقا نوبت منه، بدونم دست رو نمیزنیم. آقا تو به اول نوبت منه. نه چی بسته؟ نه چرا دیگه؟ ببینید من یه چیزی که هست، خودم آل شخصی هم که به تنهایی من سفر میکنم، هیچ نیازی به کسی ندارم، با همین نابیناییم، با همین عصای سفیدم میرم کارام انجام میدم برمیگردم. ببینید ما نمیگیم توی ایران امکانات هست، هر چی که هست حداقلش تهران یا شهرهای دیگه مثل شیراز، شهرهای دیگه واقعا نسبت به خوزستان و اهواز خیلی مقدار وضعیته چون از نظر مناسب سازی نمیگم خیلی، ولی از اهواز خیلی بهتره. حداقلش اونجا ما وارد مترو که میشیم ریل نابینایی داره، راحت میتونیم راه بریم. خب اونجا تا نزدیکی سکوی مترو اونجا ریل گذاشتن، اونجا ریل نابینایی رو نمیان بذارن که ببخشید به درخت یا به چاه فاضلاب ختم میشه، ولی اینجا نقشن که همین کار میکنن. خیلی از بچه ها الان به خاطر قضیه همین عدم تعهد و به خاطر همین مسائلی که خدمتون عرض کردم، بچه ها واقعا خیلی هاشون آسیب میبینن، از جمله خودم هم بارها آسیب دیدم. با من محمد رضا ساکی هستم، 28 ساله، تحصیلات کارشناسی رشته روانشناسی کودکان استثنایی و مدیر مسئول انجمن نابینان و کمبینان استان هستم. مثل خواهر خودم
کمبینا بودم. بعد از دوران دانشجویی، وقتی که وارد دانشگاه شدم برای تحصیلات تکمیلی، متاسفانه به خاطر بیماری که دارم بهش دچار شدم. بیناییم بسیار تحلیل رفت و الان در حد این که فقط میتونم مثلا بدونم چراغ روشنه، خاموشه. 3 سال ازدواج کردم، همسرم نگفته نماد. همسرم از بچه های معلولین هستم، ولی معلولین جسمی. یک فرد عادی اگر بخواد یک صفحه از کتاب رو بخونه، شاید کمتر از 2 دقیقه یا 3 دقیقه بتونه بخونه، ولی یک فرد نابینا وقتی میخواد این یک صفحه رو بخونه، حداقلش زیر نیم ساعت نمیتونه اینو بخونه. الان بحث کلی من بحث اشتغال بچه هاست، بحث اشتغال نابینایانه. چرا مسئولین ما متاسفانه به بچه ها فرصت نمیدن، به ماها فرصت نمیدن؟ الان شما اگر برید تلفن خونه های اپراتورهای سطح استان رو ببینید، الان خیلی از بچه های قبلا دست بچه های نابینا بود و اون هم بندگان خدا بازنشسته شدن، ولی به جای اینکه دوباره بیان از یک نیروی جدید به کار بگیرن از خود بچه ها، متاسفانه رفتن از افراد بینا. یه نمونه بارزش میتونم براتون بگم، تلفن خونه مناطق نفخیز جنوب همشون بینان، تلفن خونه شرکت ملی حفاری همشون بینان، تلفن خونه استانداری. آخرین بار اپراتورش یک فرد، یک از بچه های خودم بود، ولی بازنشسته شد، ولی به جای اینکه بیان دوباره از خودمون بذارن، یک شخص بینان رو گذاشتن و این خیلی برای ما سنگینه. یک بار بیان فرصت بدن، ما یه گروه کارشناسی میاریم اینجا، یه گروه کارشناسی داریم خب که متشکل از چند تا از بچه های نابینای خودمونه با هم که همشون هم تحصیل کرده هستن، یه فرصت بدن بگن آقا شما گروه کارشناسی، شما بیایید بشینید صحبت بکنید. ولی همین هم متاسفانه انجام نمیدن و بارها ماها نامه‌نگاری کردیم، بارها صحبت کردیم تو جلسات مختلف، ولی خب متاسفانه ترتیب اثر داده نشده. همین سهمیه 3% استخدام معلولین که توی قانون حمایت از جامعه معلولین که سال 96 تصویب شد و توسط دولت ابلاغ شد، همینم الان به درستی اجرا نمیشه متاسفانه. و واقعا من به عنوان یک معلول، به عنوان یک شخص نابینا، واقعا نمیدونم باید چیکار کنم. الان که من دارم با شما صحبت میکنم، الان 9 آبان آزمون استخدامی آموزش پرورش و دستگاه اجرایی در پیشه و ماها داریم سخت تلاش میکنیم. مایی که الان ستاد مناسب سازی استانی داریم و کشوری داریم، بارها هم جلسات برگزار کردیم، رفتیم اینو عنوان کردیم که آقای شهرداری شما بیا مناسب سازی کن طبق قانون حمایت از معلولین که سال 96 هم تصویب شده و توسط دولت به بقیه دستگاه ابلاغ شده. ولی متاسفانه که گوش شنوا شهرداری میگه من بودجه ندارم، میگه برو راه شهرسازی. راه شهرسازی به ما میگه نه آقا جان، وظیفه ما نیست، وظیفه شهرداریه. الان ما این وسط واقعا گیر کردیم، نمیدونیم واقعا باید چی کار کنیم دیگه. این تراک 25 بخش ایشه که الان پخش کنم خدمتتون.